الان اینجا میبینید که از ریسپان کار استفاده شده که بتونیم تمام این ستون‌ها و دیوار برشی رو توسط رامکا توی راستا قرار بدیم. از لیزر یا دوربین هم میشه استفاده کرد، ولی راحت ترین کار همین استفاده از ریسپان کاره که هم دم دسته، هم به راحتی میشه تو کارگاه از این ریسپان کار برای تراز کردن راستای ستون‌ها و دیوار برشی استفاده کرد. این اولین رامکاه که برای شروع کار از این سمت ستون نصب شده. طول این رامکاه همونطوری که گفتم میشه طول عرض همین ستونه. این هم دیوار برشی بعدیه که از ابتدا تا انتهای ستون توسط رامکاه و ریسمان کار کشیده میشه. اون میلگردهای وسط هم مربوط به دیوار برشی هستن. الان اگه دقت کنید اون دیوار برشی میلگرداش مثلا 10 سانت عقب نشینی داره نسبت به این ریسمان کار. یعنی نسبت به ستونه وقتی قالب باز میشه بتون ریز میشه 10 سانت عقب نشینی داره. از اینکه رامکاه بسته شد شروع میکنیم به قالب بندی از ستون و دیوار برشی ها. اولین قالبی که میخوایم قرار بدیم باید کاملا تراز و شاغول بشه. برای همین اگه زیر کار قالب ناتراز یعنی بتون ریزی که انجام شده درست مالی کشی نشده مجبوریم مقداری از اون بتون ها رو بزنیم تا قالب به راحتی روی بتون اجرا بشه. برای همین موقع بتون ریزی میگم یکی از مهمترین جاهایی که شما باید حتما ماله بکشید و صاف کنید دور ستون و دور لبه دیوار برشی هاست که بعدا قالب گذاریتون راحت تر بشه. حالا اولین قالب فلزی که قرار میدیم کاملا میچسبه اون رامکاه. تمام قالب ها هم برای اینکه بتون بهش نچسبه توسط روغن یا همون روغن سوخته چربش میکنن که به راحتی بعداً قالب جدا بشه. اینجوری که میبینید روغن ها مثلا یه بخشی ریخته میشه کاملا روی قالب پخش نمیشه به خاطر اینکه اینجا هوا گرمه. موقعی که قالب کار گذاشته شد خود روغنه هم به واسطه گرما هم به واسطه روان شدنش کلا پخش میشه و کل سطح قالب میگیره که تو قسمت های بعدی میبینید که بعضی این قالب ها کار گذاشته شد خود روغن پخش میشه و نیاز پخش کردنش نیست. برای اینکه اون قالب اولی که میذاریم پای قالب کلاً به ستون بچسبه و جدا نشه از ستونه باید توسط سیم مهارش کنیم، چون موقعی که بتون ریزی میشه وزن بتون انقدر زیاده مخصوصا در قسمت پایین کار یعنی پایین ستون و پایین دیوار برشی بیشترین نیرو رو بتون وارد میکنه. برای همین پایینش خیلی مهمه که کاملا توسط سیم مهار بشه وگرنه در اصطلاح قالب در میره یعنی از ستون یا دیوار جدا میشه و ستون و دیوار ناشاغول میشن. حالا روش بستن سیم ها رو تو فیلم کامل ببینید که کامل براتون مرحله فیلم برداری کردم. سیم میفته پشت آرماتور ستون و اینجا میفته تو این سوراخ‌های قالب کامل بسته میشه. البته توجه کنید که این سیم بستن بیشتر برای دیوار برشی یک طرفه است. تو دیوار برشی دو طرفه چون مهار میکنیم توسط بولت ها دیگه معمولا به این سیم ها نیازی نداریم که جلوتر خواهید دید. قالب اولی که اونجا گذاشته بر اساس عرض ستونه. حالا اگه عرض ستون 40 باشه قالب 40 استفاده میکنه، عرض 50 باشه قالب 50 استفاده میکنه. اگه عرض 50 باشه به جایی که بیایم قالب مثلا 50 بذاریم چون کنج 10 در گذاشتیم اینجا ما از قالب 40 استفاده میکنیم. اگه عرضش 40 باشه
چون کنج 10 میذاریم از قالب 30 استفاده میکنیم. بستگی داره این کنجی که شما میخوایم بذارید چنده. تمام قالب‌ها که توسط پینوگوه به هم وصل میشن، چون پایین ستون و دیوار بارشی بیشترین فشار بتون رو داریم، بهتره که تعداد پین‌ها در قسمت پایین بیشتر باشه. حالا این قالب موقعی که استیو می‌بندیم چقدر صفر میشه؟ خب در حدی صفر میشه که قالب بره به سمت ستون، بچسبه به اون رامکاره، همون مینیگری که به عنوان رامکار گذاشته بودیم و طول و عرض ستون رو مشخص می‌کرد. دقیقاً قالب میچسبه به اون رامکار. قسمت پشت این دیوار بریش هم که دارین میبینید از یک سری ورق‌ها استفاده شده، در واقع به خاطر اینکه طول این دیوار بریشی بزرگه و این فشار بتون باعث میشه فشار به دیوار همسایه بیاد و باعث تخریب دیوار همسایه بشه، از این ورق‌ها استفاده شده. خیلی ساختمان‌ها استفاده نمی‌کنن و میان دیوار بریشی رو تو چند مرحله بتون‌ریزی می‌کنن. مثلا میان ابتدا 1/3 رو بتون می‌ریزن، بعد که این مقدار خودش رو میگیره 1/3 بعدی رو پر میکنن. در اصطلاح میگن تیکه تیکه پر کنیم که این فشار به دیوار همسایه نیاد. و قسمت پشت فقط از یونولیت استفاده میکنن. منتها بستگی داره، یه وقتی ممکن دیوار همسایه اینقدر سفال بد کار کرده باشن که با کوچکترین فشاری تخریب بشه. برای همین میان از ورق‌های استفاده میکنن که پشت ستون و دیوار قرار بگیره و این فشار رو کنترل کنه. رامکای قسمت پایین رو داریم میبینید، اینقدر سیم ها صفر میشه تا قالب بچسبه به سر رامکا. اگه دقت کنید قالبای اصلی که برای دو وجه ستون استفاده شده ارتفاعشون 1 متره، چون قالبای فلزی استاندارد 1 متر دارن، 1.5 و 2 متر که بیشترشون همون 1 متر هستن. اما کنجی که وصل شده 1.5 متری هست. این به خاطر اینه که اگه کنج دقیقاً 1 متر باشه بعدن ستون دچار پیچیدگی یا تابیدگی میشه. برای اینکه همچین اتفاقی نیفته کنجا رو 1.5 استفاده میکنن، قالبای اصلی رو 1 استفاده میکنن. اینجوری همیشه درز کنج میفته وسط درز قالب و پیچیدگی قالب از بین میره.